خانه ها را دروازایش که مثلا آنجا باز کسی نگه کدام چیزی نگه. اینجا قدیمی ها یک خانه قدیمی بوده. علم دوست، شاعر، نویسنده، خطاط، رسام، چیزی که بگید این مثلا این اول چند دول بوده. اولین رادیویی که در کابل آمد، هر شعری که میگفت دنیا بود. مجبور به شوای شعر شاعری دوستایش میامد اینجا بیشتر. قدرت سیاست مردم فامیلیا سیاستمدار بود دیگه. سیاستمدار بودن کلگیشان، کلگی مخلوق ما شما. این خانه خود استاد کیمیا چیزی کم 100 ساله شده بود تفاوت کرد. استاد کیمیا کی بود؟ عقل رای رفتن خود یاد داشت. یکی از خردترین دیودیوک در شهر کونه کابل در این منطقه کردای چندول است. امی دیودیوک است دیگه. از این که خرد دیگه نیست. اگر کوشه را نمیکندیم شاید که رو بدل تیره بیر میشد. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در هر سرزمینی که زندگی میکنین انشالله که یک زندگی خوش و آرام داشته باشین. قلباً سپاس میکنم از اینکه گزارش‌های قبلی را در چینل یوتیوب تلویزیون آریانا کسایی که بیرون از افغانستان هستین تماشا کردین و خدا کنه که این گزارش‌های ما بدل شما بوده باشه. ما هم باز هم آمدیم به شهر کونه کابل و یا شهر کهن که میگن کهنه نگوین کهن بگوین، خب ما وطنیش میگیم. و این بار هم آمدیم تا یک گزارش هم تو ویژه بر شما داشته باشیم به سلسله معرفی بعضی از جاها که ما بر شما از نقاط مختلف شهر کابل داشتیم. این بار هم آمدیم به ناحیه اول شهر کابل. شما خو گزارش قرطای چندول بیات داشتین و امروز همچنان آمدیم تا امی کوچه کردها را بر شما به تصویر بکشیم. اینجا که میبینین شما می لازم در پشت سر ما در این قسمت خانه های بسیار قدیمی، خانه هایی که او زمانی که در اینجا مردم زندگی میکرد همه گپایشان صمیمیت، صداقت، محبت، رواداری، دست خیر، دوست داشتن همسایه، این گپا خیلی زیاد بود. ما همین لازم که میبینیم در اونجا ببینین خانه های خیلی قدیمی است. این هم خانه فرقمشت است که وکیل صاحب در گزارش قبلی اگه بیاتان باشه روش صحبت کرده بود تا امی قسمت باز ختم کرده بودیم. اینجا دروازه هایش حتی بسیار از سابقه اصلا که ما میخوایم پیش برم امی جانم اگر خود بیایی کتمه هرچند سن سال ما اقدر زیاد نیست، جوان هستیم هنوز از 100 گل ما یک گل ما نشکفته. من تا گپی است که وقت اینی خانه ها را دروازایش که مثلا آنجا باز کسی نگه کدام چیزی نگه ما را خبر سیاتل فعلا کسی نیست. دروازایش که میبینم این دیگه قدامت تاریخیش خیلی زیاد است. خودن کیها در اینجا رفت آمد داشتن. حال خانه فرقمشر هست حتما بزرگایی که در او زمان در حکومت‌های وقت کار میکردن حتما رفت آمد داشتن. چقدر او نجاره که سری دروازه کار کرده، چقدر ظریف کار کرده، چقدر نقش نگار من نظر گرفت. حالا یک دروازه را میتن با فلسکارت 4 تا آینه بیادر پالده پالو میکنه بالدنگش میکنه دروازه. ولی دروازه را که میساختن دیگه این دروازه بود، یعنی تاکید که کدام چیز انفجار من فکر میکنم در این راکت هم صحیح کار نکنه از بس که محکم بود، یعنی تا به حال مانده. و این دروازه رو ببینید این همچنان حال دروازه قفل است یا قلف است بگویم. این به خاطر پایین شده که خانه های سابق که بود بسیار چقر بود. وقت کوچه ها را پر کردن به خاطر از اینکه از گل لای اینا مردم بیغم شد و او خاطر خانه یک ذره یک پایین ششته. خب پیش از اینکه بریم او طرف وکیل صاحب هم زنگ زدیم شاید آماده باشه. اینمی بچگک بسیار بچه واجرات معلوم میشه. چطور هستی؟ جانک جور است؟ باش که بیشینم مانده شده. نام چیست؟ یوسف. یوسف؟ او نام خدا نام خدا. نام بچه مام یوسف است. این نام سر تو کی مانده؟ بیادرم. نام خدا نام خدا. یوسف جان مکتب میری لالا؟ صنف چند هستی؟ اول. صنف اول. خانه تان در این منطقه است؟ اینجا منطقه را میفهمی چی میگن؟ چی میگن؟ سینمای پامیر چندول. خب سینمای پامیر چندول. کوچه کردها. خب اینو میفهمی؟
آه. خب چی میفهمی دمی باره همی شهر کونه همی چندول چی میفهمی؟ انا اینجا قدیمی ها یک خانه قدیمی بوده. خیر ببینی؟ البته یک چیز شده که خراب شده یک کمه. آفرین. به نظرت چی شده باشه مثلا؟ یک انفجار اینا بر شده باشه. یگان جنگا و چیزا شده باشه. همه قم میفهمی؟ دیگهش خیر. دگاهش خیر. آفرین. اینه من قرام که میفهمی کلان گپ است. برات قصه نکردن از این شهر؟ شده. قصه کردن برات؟ دیگه چی قصه را میفهمی؟ خبر داری؟ مگه یک دفعه اینم اینجا خو اینی چی یک انفجار شده. خب انفجار شد. عمقه. آفرین بچه واجرات. خب خیر. همین انفجار چیزا قدر خاطره بد داریم که حالی هم از این انفجار میگه. خب از بس که در وطن ما شما چی گپایی که شد نشد بر صورت خوش باشی. خداحافظت. خداحافظ. چیز کار خدمت نیست. نام خدا تو باجرت باشی همیشه. ها بسیار تشکر. بخیر باشی. بیایم که بریم. وکیل صاحب هم رسیده. وکیل صاحب السلام علیکم. چی حال داری وکیل صاحب؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ خیر خیرت نیست؟ خوب هستین؟ بخیر هستی؟ خیرته. وکیل صاحب تو خب چوب میرسن باز من هیچ خبرم نمیشه. اینطور است که از با کار ما میست که خب بیایم ببینیم چی گپ دستای. خیر باشی قربان. وکیل صاحب پرویزی باز دیگه معرفی نکنیم دیگه. وکیل صاحب نام خدا کلگی میشناسه. والا اینطور دوستا میشناسه دشمنا عریفی بکنه. یعنی عریف هم داره. هیچ کس در دنیا نیست که بی عریف باشه. والله اما تو از به خدا یعنی چون اینمی چیزا خو عریف سالم. اینطور است که من خوش هستم که عریف داشته باشم، خوش هستم که سالم باشه چی غیر سالم، به خاطر که من بفهم که چی مشکل داره مشکل خودم کنم. همین من هیچ عریف معریف ندارم مقصد. نه هیچ انسان نیست که بی عریف باشه چی سالم باشه چی غیر سالم. عریف من اینی آدم از کمره را دست خود گرفته. این بچه بسیار بچه آرام است. منتها یک رقم باز یگان چیزی که من میخورم یک رقم لق سعی میکنه که باشه از یک لقمه به امان برسه. عریفداری تنهایی نیست که در خوردن باشه، در گشتن باشه، در شتن باشه. عریفداری نمی که یک نفر کرکتر از صبح تا شام میگردن، از صبح تا شام به حساب هفته میزنید مریض میشی یا عریفداری است. بخیر باش قربان. نباشید. خب تشکر از اینکه وکیل صاحب کت ما هستن. وکیل صاحب همیشه همکاری کردن. در این گزارش امروز تماس گرفته بودم. خوشبختانه من کال از کار نمانیم. خیره من در خدمتتان هستم. با عزت باش. این دکانک است که چه خوب دکانک ایره که من میبینم هم گپای سابق که گام قسم میکنن به من این دکانا اینم قسم. این دکان از سابق از فرقمشر جعفرخان بود. کال به عبدالله جان یکی از بزرگای سایه چندوال که در بالای کوه میشینن. تکیه خانه به نام حسن مجتبی مسئولش است و پدرش امیر محمد خان تکیه‌دار بود و یکی از کلانا و فعلا فراش یا خدمتگار مسجد کردهای چندوال است به مخاطر و نگفته که سنگا چقدر مقبول شانده. این من بیشتر سرخانه گپ زدم منتها من معلومات نداشتم. این سنگا فرقمشر جعفرخان که وقتی که بیرون میبرامد با بزرگی خود اینجا میشیش که امرای بزرگا اینجا بیشتن قسم میکردن و این جایی بود که اسب خانهایشان بود که سابق موترا و گپا نبود. دروازه کونه را که پیشتر نشان دادم او جای اسبایشان بود. و باغچه فرقمشر جعفرخان بود. اینجا سراچه بود که وقتی ترواید نبود که در بین سیاسرا مردم برای یا یک اولی باشه. قسمت سراچه میگفتن ها. باز اونجا به علایده یا میگرفتن همین میمانایی که میآمد بزرگایی که میآمد در اونجا میشتن به حساب میشتن. ما کم پیشتر بریم که موترم تیر شه. بیا وکیل صاحب پیشتر اینجا یک چیز جالبه دیدم اینی را گفتین که خود فرقمشر همیشه میشه. فرقمشر میشه و اینی جره که میبینین حالا خب به حساب یک سنگ فرش که میگپا سابق اینجا به حساب گل بوده. باز مردم او پاشی میکرده جارو میکرده. باز اینجا قالین یا قالین خودم بود گلما بود صدرنجی میگفتن اینجا فرش میکردن. تمام مردم سر میامد اینجا میشتن میله میکردن و همچنان این پایی را که میبینید. میریم طرف پایه میریم که چی گپ دارم. من پیشتر برای من بسیار جالب بودم شکل ساختمانش. از اینجا گپای ما خلاص از فرقمشر که از کسایی بود که فعلا نواسش آجی صاحب عظیم جان میشینه و درون آقای اسکرزاده
که شما در نامش در خودش بله بله دقیقه. و در پالوی از او کاکا حسین میشینه که به حساب از همون خاندان فرقمشر جعفر خان. فرقمشر جعفر خان کسی بود که فرقمشر افغانستان بود و کسی بود که بدون از او حتی امر که خود اعلیحضرت ظاهرخان می آمد اجازه میگیره باز چندول میتره. اینا دیگه بفهمین که چی کاره بوده. بله. قربانت. در چندول تنها اونی بلکه بسیار بزرگای دیگه است. پیشتر نام بردم باز نشانتان میدم. اینجا حتی معاونای رئیس جمهور فعلی ما و وزیرا تولد شده در می سایه آمده و یک چیز بگویم یک منطقه علم دوست، شاعر، نویسنده، خطاط، رسام، چیزی که بگوید اینمی سایه اینای اول چند دول بوده. بخیر باشی. وکیل صاحب بیشتر سر دکانه گفتم اونجا یک کناری سایرام بودک. دکانک های سابق معمولا هم تو خوش آدم یک رقم یک فضایک بسیار آرام داره نه؟ حالا خود سوپرمارکت های زره مفشن شده نه؟ اما براتون پیشتر گفتم که هر کس هر منطقه را جایش. اگر این دکان رو در شارنو باشه شاید بسیار خنده کنم ولی ما به خاطر که تا اینجا جای تاریخی سایه تاریخی است مجبور هستم این دکان‌های تاریخی باشه. و پیشتر برای من گفتی این پایه وکیل صاحب ببخشی یک لحظه اینمی پایه بسیار گپ ها داره. این پایه شاید هم تو یک پایه خشک خالی معلوم میشه ولی ای که این پایه چی است به خاطر چی بوده وکیل صاحب بگه. این پایه اولین رادیویی که در کابل بوده که مردم رادیو را نمیشناخت، تلویزیون را نمیشناخت و به حساب چیزا را نبوده. باز این رادیو را بند میکردن خود فرقمشر را همونجا که میشیشته و بزرگای دیگه که بودن اولین رادیویی که در کابل آمد باز میگه بند میکردن مردم جمع میشدن اینجا هم میله میگرفتن هم رادیو را گوش میکردن. اولین رادیویی که در کابل آمد این قصه چند سال پیش از در اینمیجا خود رادیو را بلند میکردن چرا؟ ام رادیو را بند میکردن لاسپیکرها و یایش با صداش میاد. جالب است. ما باور کو تا بال خبر نداشتم. خودت از بسیار تو از کل چیز به خبر بودی. بخیر باشه قربان شما وکیل صاحب داره شوخی هم میکنم. شگا برادر یک شوخی کنم. خبر شو که دنیا تکان خورده. مثل میگه یک سابق یک نفر ریسفید بود میگه از اطراف آمد که سعی کرد که سرکا قیر شده 40 سال ظاهرخان از پادشاهی افتاده بود که قربان ظاهرخان این طالم سرکا را قیر کرده بیره خبر داشت که 40 سال پیش. بسیار تشکر. یعنی این هم بسیار گپا داره دیگه. سر از یک گپ صحبت بکنیم شاید وقت از یاد بگیره اما اونو بالایش هم که شما میبینید در تصویر چنگک اینا که یعنی همونجا لاسپیکر این پایه واسه هیچ تخریب نشد وکیل صاحب. فضل خدا در چندول یگان به حساب در جنگا یگان خرابی شد ولی با همت خود مردم سایه و منطقه نگاه شد که حتی چور و چپاولش کمتر بود. اینجا دیگه باز این مردم همین منطقه اینجا جمع میشدن یا نه هم صداش در خانه ها میرفت صدای رادیو؟ سابق کلش یک دست یک پارچه بود. با مو خاطر کلشان به حساب خوار مادر گفتم میگه میشیشتن یا در خانه خود میشتن هر جایی که میشتن گوش میکردن تابع امر اما یک بزرگ و کلان خود بود. حالا خب منطقه هر گروه و هر سایه و هر منطقه خیر ببینی اینا باور بکنین که از برکت هم گزارش من فهمیدم که یعنی در سطح کابل دیگه این رادیو برای اولین بار که در کابل آمد در اینجا است دیگه. این خود باغچه فرقمشر جعفر خان بود که جای کسبشان بود و باغچه‌شان بود. اینجا یاد شخصیش بود. شخصی بود اینجا. اما به حساب قایتاخ موتر نبود. کل حتی رئیس جمهور و چه پادشاهای سابق وزیرا و گادی و اسب می آمدن. باز اسب و گادی را خانه‌اش می آمدن همینجا استاد میکردن. همینجا می آمدن. خیر ببینید. اینی دیوار هم معلوم بشه که خیلی سابقه است. پرویزی صاحب. خانه کسی که به حساب شاعر نویسنده و خانه آقای شاه کسی بود که منبرش و چندین دفعه در زمان سابقه بندی شده و شهید شد. اینمی خانهش است که دیگه تاولی کلان غیر باید از خانه فرقمشر جعفر خان تاولی کلان دیگه کم است در چندول. میشه والا از اون قسمتاش معلوم میشه که زیاد خانه قدیمی است. بسیار سابقه سیره تا دستم نزدن زمینش هم سمت نکردن که اینجا تا همون زیارت که است دیگه به حساب اما خانه‌های سابقش است. اونم دیوکایی که به حساب ما و شما می پلگکایی که ورسی تا بالا میشه دیگه میشمونده. این دیگه اما یک امامه که ما خودت نشان دادیم فکر میکنم که از
پیش است یک کسی بود. شاعر بود گفتی؟ هم شاعر، هم نویسنده، هم منبری، تمام چیز بود دیگه. والا هم صحیح خیلی جایداد داشته این مرد ما دیگه. این جایدادشان یه طور است که بزرگایی که بود خدا داده بودشان، جایدادای اوقای در قلبا پاک بود. یه نفر نمیگفت قفس برو پیش برو و چرا راه آمدی چرا تیر شدی. جالب بود که زیاد میماندارم بودن حتما. بله به خاطر از اینکه آقای شاه هر شعری که میگفت دنیا بود، مجبور به شوای شعر شاعری دوستایش میامد اینجا بشید. خیر بینیم، بخیر باشی. تصویر از اینجا ببینین. اینجا این رفیقایی که میباشن یا کی هستن؟ در تلویزیون گفتن همیشه. تلویزیون گفتن همیشه. یا هیچ گپم نمیزنن گفتم. این بچهای سایه و منطقه هستن، به خاطر که یا دمیجا میشینن میخیزن. یعنی میگم من کراچی که به حساب دارن اینجا کراچی خودم میمونن که یک ذره جای کلانتر است. یکشان گپ نزنیم که تم لالای دستمال واسطه کرد. برو گپ. بیا بانیمشان که در این فضای خود باشه. بسیار خوش شدم. همین دستایتان هم که بلند کنین کافی است. بسیار تشکر، بسیار تشکر. خوش باشین. بیایید که ما شما برای خیر خیر. یک چند تصویر ببینین شما از اینجا. تشکر از اینکه با ما هستین. یک کاکای ما پیدا کردیم که اینجا داخل مسجد بود. برآمد گفتیم که یک دقیقه کتش قصه بکنیم. کاکان چطور هستی؟ شکر سر. جانک جور است؟ بخیر هستی؟ صحتت خوب است؟ شکر فضل. فامیلا خوب است؟ فضل خدا. مزاحمت نشم. نه چی مزاحم؟ قربانت شم. کاکای نامت چی است؟ نام محمد عظیم اسکرزاده. محمد عظیم اسکرزاده. امی امرای فرقه مشر صاحب یک کدام پیوند دارین؟ او کاکای ماست. کاکایت است؟ سه دادو فرقه مشر جعفرخان مهدی جان رئیس ارکان حرب بود. میفرمد شعبه کرگی مشهورم. قدرت، سیاست، مردم فامیلیه. سیاست مدار بود دیگه. سیاست مدار بودن کلگیشان، کلگی مخلوق که ما شما نامرده هر رقم مردم آمد 10,000 جنگلا را شروع کرد. بازم شکر میکشیم که خدا ما را پیدا کرد. خاندان ما در 6 سالگی اینجا خانه بود دیگه بود. ما خوردم اینجا کلان شدید. دمی کوچه کردا. نمی کردا یا کردا یا کردا او را زکی گرفت کردابان. کردا یک وقتی بود که گندانه و نوشویاز و اینا را میرفتیم اینجا میکندیم از کردا. یک تکلیف بدادیم. خوش ما محمد باز مردم عمر خدا تیر که این جمال کیمیاد مجالس امان کیمیاد سید حسن عمرانی که بند امیر افتتاح کرد تیار کرد. سید حسن مهندس سمت علی حکمت نظام الدین دکتر سفر علی دکتر غلام محمد خان کلی که از این آیسته که یک بسته یک انسانیت راسی بود. همه هدف خودم او روز ترمه کردن. خودت خورد بودی دیگه؟ والا نه تقریبا دواخر ما اینا را دیدیم. خو یعنی کل کیف مزه منطقه را کدی دیگه؟ چرا هر چیز دکان مسگر بود که اینجا کفترا بود اینجا دیگه اتاقا اینا مردم استفاده میکردن پاییتی خود میگرفتن. جوی بود از اینجا ماده جوی از قدمه کده زیادتر گو کندگی بود. از خاطر ابن سینا تو اونجا آسیا بود پیش چیزهای برقی نبود.
خواه ابن سینا هم یا فعلا شفاخانه کرد. پیش شفاخانه کرد. یعنی قصه را میکنی که این پیش از شفاخانه ابن سینا. دور از این آقای سیکو این مردم کلی صحنه را دیدیم، خودمون خدمتگار خالق بنیاد و خاندان رحم دل داشته باشدن که موفق شود راستی هم گفت برده امور قناعت کنه. بخیر باشی. بسیار خوش شدم که آقایم که قصه کردم امرایت مزاحم نشده باشم. این مسجد شریف جامع کردای چندول از چقدر وقت شده میشه از این؟ بسیار آقا عمر ما هم کده پیش دارد که امان الله خان و فرقمش و صاحبینا پیسر چی کدن ایره در وادی از اینجا نبود او طرف بود. یعنی امان الله خان هم اینجا آمده بود؟ سم گرفته بود آمده بود سم گرفت در مصرف همین مسجد؟ بله خیلی تو خلقا بود بالو خلقا رو کجا پیدا کنی؟ حالا کسی سم نمیگیره گپ هم میزنه. قربانه چه خدا پدر و بسیار تشکر از خودتم. وقتی جمعی موردایتان بیامرز از مخلوق جان ادب از خود آدم نباشه بازی چسرارم نکنه اما خلاص می. بسیار تشکر. خوش شدم. با عزت سربلند باشی. مزاحمت نمیشم. قربانت. همه چیز است. اینو تو یک میرم بالا طرف اینمی کردا اون طرف. برو اجازه است. آقای اجازه است امیر جان کو اینجا منطقه عتیق بود. حال از وا کسی مانده؟ فوت کردم یک سال بیشتر. آقا چرا مانده؟ یک بچهش یک رقم شده، یک بچهش یک رقم، یک جنجال مرد. یک دفعه بیوی که گوگر بسته چی باره درش داره بدر برده پیسته که خودش را سخواد حقل رای رفتن خود یاد نداشت. همین یک خاطره تبو که از همینجا داری که بسیار برات جالب است از این منطقه. همه وقت ما اینجا این میدانی خودش چوب استاد کرده بودیم جال انداخته بودیم کلیم بچه های کوچی کلان صنف 10 صنف 9 مکتب اسقلال حبیبیه را اینا پس کردن دکتر نجیب و فشقی یک دو جلسه بود از صدارت تیر می شده بود ما نشنیدیم حالا گفت برقی را بیان حالا برقی را دیدم فیوز پر از ریکه شده بود گفت برقی را بیچه من دیگه شیشتی مقام هر چیز دیدی ما اینا لبرتی بگویم که نو شراب میگفت بورا میگفت چی فایده داره دیگه باشه با عزت باشی با عزت همچنان خدا نگهدارت باشه خدا نگهدارت باشه بیا سلام. ما با شما هستم، ما تنها نیستم، وکیل صاحب همراه ما هست. خیر ببینه وکیل صاحب برای ما وقت داد. پیشتر گفتم وکیل صاحب دیگه چی مانده در اینجا که بریم با تصویر بکشیم برای بیننده. گفت اگه این رقمی بری کت ما گفت شوا و روزا تیر شو که در اینجا گزارش ثبت کنی هنوزم خلاص نمیشه. گفت یک 20 دانه بیتری برای کامرا بیاری تا ای که واسه اینجا گزارش بگیری در یک تا گزارش خلاص نمیشه. اما ترامه است اینجا کلش سابقه است، جالب است، قدیمی است، خاطرات داره، عالمی از گپام که تو خود داره. اینجا هم دیودیوک است. خود دیودیوک هم میمانیم گفتی کدام دیودیوک خورد از بازوش میریم. اما اینی خانه را گفتی مهم است که سرش گپ بزنیم. این خانه خود استاد کیمیا چیزی کم 100 ساله شده بود که فوت کرد. استاد کیمیا کی بود؟ استاد کیمیا امان کیمیا کسی بود که منقبت خان مشهور شهر کابل بود، استاد بود در پانتون و کسی بود که هزاران شاگرد تربیت کرد به حساب منقبت خانی و نادخانی و گپا
که واقعا شاگردای بسیار خوب تربیت کرد که خاتم مسجد کردهای چندولا بود و کسی بود که واقعا خدمتگار به مردم ناحیه اول بود که شاگردای بسیار عالی به خاطر منقبت خوانی و نادخوانی تربیت خوب کرد و این خانه شام گنال فکر که خود از او اگر چیز کم 100 ساله بود که فوت کرد، شاید خانه شام از 150 سال 160 سال پیشتر تاریخی است. اگر ما و شما جای تاریخی بگوییم در سایه چندول ناحیه اول آنقدر جای تاریخی است که ما و شما شب روز هم که بگردیم هنوزم کم است. مثل اینمی دیوکایی که ما گفتم این دیوکایی خب بیشتر شاید از 100 سال 150 سال باشه، شاید از او پیشترش زیادتر باشه، از عمرای بابه و بابا کلان ما که پیشتر بوده باشه که ما و شما باز ببینیم چیزای تاریخی بسیار زیاد است. باز ما و شما بعداً بخیر دیگه جای تاریخی را اگه وقت بود باز نشان میدیم. خیر ببینید دروازه همین خانه استاد کیمیا همین است دیگه. همین معمولا دروازه شهر کونه به اینمی شکل ساختمان است نه؟ خود شهر کونه یا خود به حساب همین که ما و شما میگفتیم 4 دروازه داشت و هم چوبی کلان بوده که در زمان جنگای انگلیسا این 4 دروازه بسته می شده و قبل قلا و اینجا بند می شده و این دروازه که از شاید از عمر پدر کلان ما باشه، از نکه ما باشه، بسیار سابقه هیچ خراب نمیشه. من میگم چه رقم نجار بوده، چه رقم چوب کار کرده. چوب خوبش بوده. چوبش بوده. چیز جالب نگاه می که معمولا اونمو گوتکای سابقه و اینمی القای سابقه و اون زنجیرایی که ما و شمال چپ راست میگیم آل زنجیر است این سابقه یا دروازه رو بسیار نگهدار و مقبول نگاه میکنه. هم مقبول میشه نسبت به سابق اینی چیزا نیست نه؟ نه چیزا هیچ رواج نیست. حالا که دروازه آینی برآمده، چوبای خراب برآمده، چوبا که میبری دروازه میشنی بازو کج میشه. به خاطر چوب تر خرابه ولی چوبای خشک سابقه بوده. سلام خوب هستین؟ آغاز کلاش زیر کوچه این تو است. خوب هستین؟ چی میگن شوخی میکنه؟ نه شوخی نمیکنم به خاطر که من یک رئیس وکیل هستم، یک وقت وکیل قرتای چندول بودم. اینجا را پاک صفا بکنیم، پاک بکنیم صفا میکنیم مال به این مانده گذاره چتل مردار خیلی پاک بشه. احمد قلی بسیار تشکر وکیل صاحب. این هم خانه استاد کیمیا که وکیل صاحب در موردش گپ زدن. دیدیوک هم میبینیم اما قسم میریم پیشتر طرف یک دیدیوک دیگر گفت بسیار جالب است. خانه دیگر هم که از مسابقات چندول است که تاریخچه بسیار سابق داره ابولا که برای ما شما ماست. خب اینجا خدا کنه که تصویر ما سیاه نیاید. جالبی است که باز وکیل صاحب دپالی مگه باشی خوب است از ما دور نرو که اینجا بسیار پخش بسیار تاریک ها. این قدر دیوالش بود که مردم تو پاپ تیر میشه. بازی را حالا چند وقت پیش اعظم جان ایره گرفته بلند ساخته. نه که ما شما بریم. جالب است قصه وکیل صاحب. من یک دفعه نامش غلط کرده بودم، احمد قلی بوده، اصلا قلی گفتم احمد قلی است. کسی است که از بزرگای چندول بوده و این خانه که بسیار سابقه دار است. میتونیم که بریم داخل باش که اینجا را هم یک دفعه ببینیم. در خانه که اینجا داخل میشیم جالبی است که کلشون یک ساختمان سابق که بوده همون رقم این تاکویشان بوده، سابق خانه هایشان بوده و این بالام خانه های میمان خانه شان بوده که ارسیه پتهی داره. خود زمستان از پلاسی گرفته، یعنی ارسیه پتهی و دروازه سابقه و ارسیه سابقه و کلکین های سابقه داره. معمولا خانه های شارکونه این طرفک باشن وکیل صاحب. معمولا خانه های شارکونه به این شکل ساختمان بوده که نه بلندتر از چیزی. و اینجا این کاله قسم میبینین یک قسم نبود، خانه های بسیار سابقی قدیمی داشت ولی سکر آمد اینجا خورد، یک همشیره ما زخمی شد، یک دو تا و بسیار جنجال دهن ولی این خانه با مخاطر تغییر. این دیگه از همون 100 سال بالا از زیادتر است به خاطر که خانه بازم برادر ما که در خارج است یه تو فراموش نکنم، ما یگان دفعه نامه را غلط میکنیم. نامش احمد قلی است
از مردم به حساب ازبک سابقه میگفتن که ازبک است که من ندیدیم تا نه سرمایه‌دار بود یعنی؟ ندیدیم. او خارج از هر جای کس خدا نگاهش کنه، ولی به نام احمد قلی سابقه دارش بود. بیاین که ما شما بریم. یکی از خردترین دیودیوک در شهر کنه کابل در این منطقه کردای چندول است. امی دیودیوک است دیگه. از این که خرد دیگه نیست. این هم به حساب تال دستم نخورده، جورم نشده. این پالوش تکیه خانه سید اسحاق آقا و این طرف هم تکیه خانه 14 معصوم که مسئولش حسن آقای معصومی و اینجا سید اسحاق آقا خدا بیامرزش فوت کرده و این کوچه است که ما در سرک عمومی میبریم. در کدام قسمت میبریم؟ سرک عمومی. سرکی که به حساب 30 متره بغل شفخانه ابن سینا میبریم. این امیستک بیا این خیامت رو میریم، باز در ختم می کوچه هم خداحافظی خود کردیم، فرصت ما هم تمام است. اما جالبی است که اینجا خو کسی جایی نمیشه موتو دوتا کنه پالو در پالو نمیشه. بیا که تصویر ما سعی جان. خب این دو بغل بیخی دیگه اینجا باز یک چیز دیگه است که وکیل صاحب در اینجا ما پیشتر هم دلم بود بگویم، باز همونجا یادم رفت آدم خود نمیترسه که اینجا مردم آموخته شده. اینجا در آخرش باز بیخی با این سر تا پایان کنی اگر نه یعنی هم به حساب کوچه را که کندیم، اگر کوچه را نمیکندیم شاید که رو بدل تیره بیر میشد. ایگه پس و یک چیز دیگه که این مابین دیوالی بوده، بازی چی رقم بوده؟ دیوال پخسه بود. این دیوال پخسه بود. باز به خاطر که تکیه خانه 14 معصوم جور کرده با او خاطر دیوالش چپک کنکریتی گرفت. بخیر باشه. خردترین دیودیوک هم ما در اینجا دیدیم. دیودیوک خو زیاد است، هیچ جالب بود مگم نه؟ آی تکیه خانه 14 معصوم. بسیار زیاد تشکر وکیل صاحب عزیز، تشکر از اینکه با ما بودی. سرک که به اون طرف بالاکوی هزاره هاست در قسمت خیبیه بریم خداحافظی ریم در اون قسمت بگیریم باز خوبتر میه و این نما بسیار مقبول است وکیل صاحب. همیشه از اینجا که تیر میشم اینجا آدم یگان عکس بسیار خوب بگیره مزه میده. سرای کو خانه براتون معلوم دارست که کوی قلعه هزارای چندول و اینی سایه کورتای چندول و بعد از قلعه هزارای چندول بخیر شروع میشه که بعد اگر کرام وقت داشتیم پروگرام داشتیم بعد از تکیه خانه 14 معصوم باز ما و شما که کاتب به حساب کاتب هزاره که به حساب جور کرده مسجد حال شهید شده پس جورش کردیم باز رو ببینیم باز دیگه جای تاریخی رو ببینیم. همین جان خود تگو طرف باشی پشت سر بسیار خوب یک منظره زیبا است نه وکیل صاحب؟ بسیار مقبول. خدا خیر دوتا. بسیار زیاد تشکر وکیل صاحب. این هم بود گزارش ما از کوچه کردای چندول. قلبا سپاس میکنیم از خودت. تشکر از خودت، از تلویزیون آریانا، از رئیستان و از کامرمین و دوستای کاملا. واقعیت میخواد که چهره یا تاریخچه کابل و چندول روش بسازد. جهان تشکر. تشکر. بخیر باشید. گزارش ما هم در همینجا پایان میرسه تا فردا و یک بخش دیگه از کابل که بازم بر شما گزارش می داشته باشیم. خداوند یار و نگهدار همه ما.